مادرم گفت که عاشق نشوی، گفتم چشم. باز بدنام خلایق نشوی، گفتم چشم. گفت مادر نشوی باز گرفتار کسی، تا اسیر غم سابق نشوی، گفتم چشم. او به تکرار به من گفت که مادر لطفاً آدم بی سر و منطق نشوی، گفتم چشم. گفت مادر به خدا درد تو را میدانم، خواهشا بار دیگر شق نشوی، گفتم چشم. جان من عشق به آن ذات خدا میزیبد، عاشق بنده خالق نشوی، گفتم چشم. خواهشا قول بده بعد فراقش مادر، کودکانه تو به حق نشوی، گفتم چشم. مادرم گفت پسر درد و غمش بسیار است، نک زین غصه تو فارغ نشوی، گفتم چشم. مادرم خنده تلخی زد و گفتا جانم میرود پشت سرش، دق نشوی، گفتم چشم.